اتفاقاتی که توی ویدیوی امروز میبینیم همشون واقعی هستن و حتی فیلم برداری شدن. حالا میخوام 10 تا از این اتفاقات رو بهتون بگم که اگه فیلمشون رو نمیدیدید بعید میدونم باور میکردید. برو بریم. شماره 1، پرواز هواپیما در ارتفاع پایین. تو ژانویه 2019 مردم نشویل تنسی حسابی از دیدن یه هواپیمای نظامی که خیلی نزدیک زمین پرواز میکرد شوکه شدن. این هواپیما انقدر پایین بود که انگار از بالای ساختمونا رد میشد. حتی از جلوی پنجره دفتر اداره ها هم دیده میشد. نیم ساعتی هی دور میزد و توی این مدت مردم که حسابی ترسیده بودن صدها تماس با اداره محلی داشتن تا بفهمن چه خبره. بعداً معلوم شد که اینا همش برای یه تمرین نظامی بوده که داشتن برای مراسم تحلیف فرماندار جدید آماده می شدن. ولی خب هیچ کس رو خبر نکرده بودن. مسیر پرواز هواپیما هم به نظر خیلی خطرناک می اومد. متاسفانه خود پرواز اصلی برای جشن به خاطر شرایط بد آب و هوا کنسل شد. پس همه این تمرین ها و ترسوندن مردم بیخود بود. شماره 2، فرو رفتن زمین. وقتی از بالا به پایین نگاه میکنیم سطح زمین ممکنه خیلی محکم به نظر برسه، اما اون پایین ممکنه اوضاع خیلی فرق کنه. تو بعضی جاها آب به مرور زمان سنگ‌های زیرزمینی رو نرم میکنه و باعث میشه این سنگ‌ها نتونن وزن بالا رو تحمل کنن و در نتیجه باعث فرو ریختن میشه و یه چاله بزرگ درست میشه. معمولاً این اتفاق توی مناطق دور افتاده میفته، ولی بعضی وقتا ممکنه بی هیچ خبری وسط یه منطقه شلوغ شهر هم رخ بده. این ویدیو از روسیه نشون میده که این اتفاقات چقدر میتونن خطرناک و وحشتناک باشن. چون وقتی رو آسفالت رانندگی میکنید معمولاً اصلا به خطر فرو رفتن زمین فکر نمیکنید. اما ناگهان زمین زیر این ماشین حمل سیمان باز میشه و کلشو داغون میکنه. مسئولین گفتن این یک گودال کوچیک بوده. اگر گنده تر بود ممکن بود خیلی بدتر بشه. خب بریم سراغ مورد بعدی، صاعقه در مقابل درخت. شنیدین میگن صاعقه دوبار به یه جا نمیزنه، اما تو بیشتر مواقع کافیه صاعقه یه بار بزنه تا کلی خسارت به بار بیاره. این ویدیو توی اقامتگاه دریاچه بریسون توی استان کبک کانادا ضبط شده. خوشبختانه اونجا به مهمونا گفته بودن به خاطر نزدیک شدن طوفان توی اتاقاشون بمونن. یه دوربین گذاشتن تا از طوفان فیلم بگیره، ولی هیچ کس نمیتونست حدس بزنه چی قراره پیش بیاد. ترکه های چوب و آشغال همه جا پخش میشه. سرشاخه های درخت میریزه رو سقف یکی از ساختمون ها و اونو خراب میکنه. خوشبختانه کسی آسیب نمیبینه، اما اگه تو اتاقشون قایم نشده بودن ممکن بود خیلی بدتر بشه. شماره 4، موج سواری با کوسه. یکی از دلایلی که موج سواری انقدر تو دنیا طرفدار داره همینه. هیچ حسی بهتر از این نیست که باد تو موهات باشه و روی موج غولاسا سر بخوری. اما بعضی وقتا ممکنه اوضاع خیلی خطرناکتر از چیزی بشه که یه موج سوار میخواد. تو مسابقات لیگ جهانی موج سواری 2015 مک فانینگ، موج سوار حرفه‌ای، وقتی تو آبهای جفریزبی تو آفریقای جنوبی بود حس کرد که یه چیزی پاشو توی آب میکشه. خیلی زود فهمید که داره توسط یک کوسه مورد حمله قرار میگیره و غریزه بقاش بیدار شد. تو ویدیو میتونین بال کوسه رو ببینین که تو آب داره تکون میخوره. مایک باهاش مبارزه میکنه تا اینکه یه فرصت گیرش میاد و شروع میکنه شنا کنه سمت مسئولای مسابقه که با سرعت دارن میان نجاتش بدن. باور میکنید فقط 2 سال بعد مایک تو همون مسابقه داشت شرکت میکرد و دقیقاً همون اتفاق دوباره براش افتاد. بعد از این حمله دوم بالاخره تصمیم گرفت که دیگه وقتشه بازنشسته بشه. شماره 5، آرایش کردن موقع زلزله. این روزها آموزش‌های آرایش کردن آنلاین خیلی طرفدار پیدا کرده. شاید فکر کنید دیگه همه چی رو توی این ویدیوها دیدین. ولی خب همیشه یه سورپرایز منتظره. این ویدیو رو الیجی توی 5 جولای 2019 ضبط کرده. اون موقع نمیدونسته که داره چه اتفاقی رو زنده فیلم برداری میکنه. ویدیو طبق معمول شروع میشه. الی تازه داشت روژشو میزده که یهو همه چی شروع میشه به تکون خوردن.
قابل پیش بینیه که آرایش کردنش اونجوری که میخواست پیش نمیره. تو این ویدیو میشه ترس رو توی صورتش دید موقعی که میفهمه داره چی میشه. خوشبختانه تکونها بعد از چند ثانیه تموم میشه و الی کاملا سالمه. احتمال اینکه همچین اتفاقی بیفته خیلی کمه. اگر دوربین روشن نبود هیچ وقت باور نمی‌کردی. شماره 6 پرش بیس جامپ از برج خلیفه. برج خلیفه دبی با ارتفاع 828 متر بلندترین ساختمان دنیاست. اما صاحبای برج فقط به داشتن این رکورد راضی نیستن و همیشه برنامه‌های باحال و خاصی اجرا می‌کنن تا همه رو مجذوب خودشون کنن. تو سال 2014 اونا با همکاری انجمن چتربازی دبی کاری کردن که دیگه از اون عجیب‌تر نبود. 2 تا پرشباز بیس جامپ رو هماهنگ کردن که از بالای برج پرش بزنن. باور کردن این که این 2 تا دارن با لباسهای مخصوصشون به سمت پایین پرواز میکنن و پشتشون منظره فوق‌العاده شهر توی صحراست خیلی سخته. اونا دور این برج عظیم چرخ زدن و ردی از دود قرمز هم پشتشون به جا گذاشتن. جای تعجبی نداره که تونستن توی این کار رکورد بالاترین پرش بیس جامپ موفق رو بزنن. بسته به این که چجوری به قضیه نگاه کنین میشه گفت یا شجاعترین آدمایی روی زمینن یا دیوانه ترینشون. بعد از این پرش از یکی از این آدم‌ها پرسیدن که در مورد این کار چی فکر میکنه. اونم گفت که مردم فکر میکنن پرشبازای بیس جامپ دیوانن، ولی واقعا تنها چیزی که میخوان اینه که پرواز کنن. قبل از این که بریم سراغ مورد بعدی یادتون نره که کانال رو دنبال کنید و ویدیو رو حتما لایک کنید. بریم سراغ مورد بعدی. شماره 7 شیرینکاری با هلیکوپتر. وقتی این هلیکوپتر توی دستای یه آدم با تجربه و بی‌ترس میفته دیدن حرکاتش خیلی لذت بخشه. چارلی زیمرمن به خاطر شیرینکاری‌های دیوانه‌وارش با یکی از همین هلیکوپترها خیلی معروفه. بعضی از حرکت‌هایی که اون انجام میده رو اگه نبینین باور نمی‌کنین. اون حلقه‌های وارونه میزنه، با ارتفاع فوق‌العاده پایین پرواز میکنه و با چابکی از لابلای درخت‌ها و موانع دیگه رد میشه. انگار که کنترل هلیکوپتر یه بخشی از وجودشه. انجام دادن همچین کارایی انقدر به مهارت و دقت نیاز داره که آدمای کمی پیدا میشه که همچین توانایی رو داشته باشن و هم به خودشون این جرأت رو بدن. خب بریم سراغ مورد بعدی. شماره 8 انفجار موشک آنتارس. با اینکه سازمان‌های فضایی توی کل دنیا از دهه 1950 دارن موشک به فضا میفرستن، هنوزم هیچی مثل دیدن یه پرتاب با چشمای خودتون هیجان انگیز نیست. هر بار هم یه جمعیت زیادی برای دیدن این پرتاب‌ها جمع میشن. البته بعضی وقتا هم همه چی اونجوری که برنامه‌ریزی شده پیش نمیره. تو 5مین پرتاب موشک آنتارس توی 28 اکتبر 2014 اوضاع به طرز فاجعه آمیزی به هم ریخت. این موشک بدون سرنشین قرار بود توی پرتاب برنامه‌ریزی شده از پایگاه فضایی والاپس آیلند توی ویرجینیا تجهیزات رو به ایستگاه فضایی بین‌المللی برسونه و توی نگاه اول به نظر می‌رسید پرتاب بدون هیچ مشکلی انجام شده. اما خیلی زود بعد از بلند شدن یه خرابی توی سیستم پیشرانش مرحله اول موشک رخ داد. موشک شروع کرد به افتادن به سمت زمین. امواج انفجار اونقدر شدید بود که تا 32 کیلومتری اونورتر هم احساس شد و آتش سوزی تا کل شب ادامه داشت و بالاخره روز بعد خاموش شد. خوشبختانه توی این حادثه کسی آسیب ندید، اما بار موشک که ارزش $10 میلیون بود کاملا نابود شد. شماره 9 شکستن سد. سدها توی دنیا به دلایل مختلفی ساخته میشن. بعضی از سدها برای نگه داشتن آب ساخته شدن، ولی بعضی دیگه برای نگهداری پسماندهای ساخت و ساز استفاده میشن. سد بردیناردوی برزیل یکی از چند سدی بود که نزدیک یه معدن سنگ آهن قرار داشت و برای نگهداری محصولات جانبی استفاده میشد که از جدا کردن سنگ آهن با ارزش از مواد بی‌ارزش دیگه به دست می اومد. توی 25 ژانویه 2019 این سد ریخت و سیل گلولای ناشی از اون فاجعه بار بود. توی ساعات کمی بعد از ظهر استحکام ساختاری سد از بین رفت و دیگه چیزی نبود که بتونه 423 میلیون فوت مکعب مواد رو نگه داره.
این مواد مستقیم سرازیر شدن به سمت دفاتر نزدیک معدن و همچنین بیشمار خونه و مزرعه و ساختمان‌های دیگه. متاسفانه ساکنین منطقه اصلا فرصتی برای فرار نداشتن و توی این فاجعه 270 نفر جان خودشون را از دست دادن. این حادثه نه تنها تلفات جانی داشت، بلکه تأثیر زیست محیطی اون برای کل منطقه وحشتناک بود. کل منطقه با مواد شیمیایی پوشیده شد که خاک را آلوده کرد و صدها مایل از شبکه‌های رودخانه‌ای را آلوده کرد. اینکه ببینی لحظه‌ای که گلولای رها میشه و خونه رو میپوشونه خیلی وحشتناکه. بعد از این حادثه جدی قدم‌های مهمی برداشته میشه تا مطمئن بشیم دیگه همچین اتفاقی نمیفته. خب بریم سراغ مورد آخر. شماره 10، جدا شدن کوه یخی. اگر به اندازه کافی وقت صرف تماشای یخچال‌های طبیعی بکنین، میتونین شاهد منظره فوق‌العاده جدا شدن یک کوه یخی از یخچال بشین. توی سال 2008 توی منطقه دورافتاده توی گرینلند، یک گروه فیلمبرداری تونستن بزرگترین جدا شدن کوه یخی رو که تا حالا تو فیلم ضبط شده ثبت کنن. این یخچال مسئول 10% کوههای یخی که توی گرینلند شکل میگیرنه. از این یخچال به تنهایی هر سال بیشتر از 35 میلیارد تن یخ وارد دریا میشه. این یخچال نسبتاً سریعه و سرعتش به 150 فوت یا 45 متر در روز میرسه. اما اتفاقی که اون روز افتاد حتی برای همچین منطقه فعالی غیر معمول بود. اونا تازه تجهیزاتشون رو نصب کرده بودن که بخشی از لبه یخچال شروع به ریزش کرد و اوضاع از اونجا به بعد بدتر شد. لرزش هایی که توی یخ میپیچید باعث شد تا تیکه های بیشتری از یخچال جدا بشن و سقوط کنن. بعدش هم تیکه های عظیم یخ شروع کردن به خرد شدن و افتادن توی آب که باعث ایجاد موجهای عظیمی شد. از توی ویدیو سخته بشه فهمید که چقدر عظیم بوده، ولی بذارید اینجوری بگم که ارتفاعش چندین برابر از بلندترین ساختمان‌های شهرها بود. این اتفاقی بود که واقعاً یه بار توی عمر آدم میتونست ببینه و به خوبی زیبایی و قدرت این تشکیلات یخی رو نشون میداد. خب اگر از دیدن این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و برای دیدن ویدیوهای باحال حتما کانال تاپیکسلند رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روی آل بذارید. میتونید ویدیوی روی صفحه رو کلیک کنید و یکی دیگه از ویدیوهای کانال ما رو ببینید.